توانایی بودن در لحظه حال جزء اصلی سلامت روان است. ممکن است درمان را جستجوی ارزش تعریف کنیم. آنچه که یک انسان قادر است که باشد، باید باشد، این نیاز را خود شکوفایی می‌نامیم. یک انسان کامل بودن سخت، ترسناک و مشکل ساز است. یک نوازنده باید موسیقی بسازد، یک هنرمند باید نقاشی کند، یک شاعر باید بنویسد، البته اگر می‌خواهد در نهایت با خودش صلح کند. طبیعت انسان آنقدر که تصور می‌شد بد نیست. داستان نسل بشر، داستان مردان و زنانی است که خود را کم می‌فروشند. من کسی هستم که دوست دارم زمین جدید را شخم بزنم، سپس از آن دور شوم، به راحتی حوصله‌ام سر می‌رود. برای من، هیجان بزرگ همراه با کشف است. روانشناسی خوب باید شامل تمام تکنیک‌های روش شناختی باشد، بدون اینکه به یک شیوه، یک ایده یا یک شخص وفادار باشد. اگر من را از هواپیما به داخل اقیانوس بیاندازند و من بگن که نزدیکترین زمین 1000 مایل دورتر است، من همچنان شنا می‌کنم و من کسی که تسلیم شد را تحقیر می‌کنم. برای انسان به همان اندازه لازم است که در زیبایی به جای زشتی زندگی کند که برای شکم دردمند غذا یا برای بدن خسته استراحت لازم است. اما رفتار در انسان گاهی اوقات یک دفاع است، راهی برای پنهان کردن انگیزه ها و افکار، زیرا زبان می تواند راهی برای پنهان کردن افکار و جلوگیری از ارتباط باشد. واقعیت بی‌طرفانه خود یک اشتیاق به واقعیت و حقیقت است. آنچه برای تغییر یک فرد ضروری است، تغییر آگاهی او از خود است. اگر فقط یک چکش دارید، هر مشکلی را مانند یک میخ می‌بینید. ما از شناخت جنبه‌های ترسناک و ناخوشایند خود می‌ترسیم و حتی از شناخت جنبه‌های خداگونه در خود بیشتر می‌ترسیم. به شدت کنجکاو بودم که بفهمم چرا دیوانه نشدم. آموزش می‌تواند به یک فعالیت خودشکوفایی تبدیل شود که به خودی خود رهایی بخش است. شورش یک روش کودکانه برای مرد بودن است، اما زمان می‌برد تا از جهنم نفرت و ناامیدی بیرون بیایی و بپذیری که برای مرد بودن لازم نیست شورش کنی. کار همان کاری است که از انجام دادن آن خوشتان نمی‌آید، اما به خاطر پاداش‌های بیرونی انجام می‌دهید. در مدرسه این به شکل نمرات است، در جامعه به معنای پول، مقام، امتیاز است. آنچه ما نیاز داریم یک سیستم فکری است، حتی ممکن است آن را دین بنامید، که بتواند انسانها را به هم پیوند دهد، سیستمی که جوانان ایدئالگرای ما را با چیزی برای باور کردن تامین کند. تمام شواهدی که ما در اختیار داریم نشان می‌دهد که منطقی است در هر انسان و تقریباً هر نوزاد تازه‌زاده‌ای فرض شود که اراده‌ای فعال نسبت به سلامتی، انگیزه‌ای به سمت رشد یا به فعلیت رسیدن وجود دارد. واقعیت این است که مردم خوب هستند. به مردم محبت و امنیت بدهید، آنها هم محبت خواهند کرد و در احساسات و رفتارشان امن خواهند بود. تنها رقیب هر کس توانایی‌های خودش است. تنها شکست یک فرد ناتوانی در عمل کردن در موقعیت هاست.
از این نظر، هر مردی میتواند پادشاه باشد و بنابراین باید مانند یک پادشاه با او رفتار شود. نظریه اقتصاد کلاسیک مبتنی بر نظریه ناکافی انگیزه انسانی است. میتواند با پذیرش واقعیت نیازهای بالاتر انسان، از جمله انگیزه خود، شکوفایی و عشق به بالاترین ارزش‌ها متحول شود. اگر قصد دارید چیزی کمتر از آنچه که توانایی دارید باشید، احتمالاً در تمام روزهای زندگی خود ناراضی خواهید بود. کدام نقل قول را بیشتر دوست داشتید؟ لطفاً نظر خود را در نظرات به اشتراک بگذارید. سابسکرایب کنید و فرصت کسب دانش بیشتر را از دست ندهید.